در قسمت دوم از پیاده‌سازی انیمیشن ها در فلاتر میخوایم با انیمیتد بیلدر و انیمیتد ویجت ها آشنا بشیم. قبل از اینکه کار شروع بکنیم ازتون میخوام که اگه تا الان چنل سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب اون پایین بزنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید به واسه اینکه من ویدیو جدیدی گذاشتم بتونید تشریف بیارید و ویدیو جدید ما رو هم تماشا بکنید. خب بریم سراغ کار. تو قسمت قبلی ما با انیمیشن کنترلر و توین ها آشنا شدیم. گفتیم انیمیشن کنترلر برای اینه که ما بتونیم انیمیشن های خودمون رو بهشون دسترسی داشته باشیم، بتونیم کنترلشون بکنیم، استاپ کنیم، فوروارد کنیم و کارهای دیگر رو باش انجام بدیم. و توین ها برای مقادیری هستن به نام بگین و اند، یعنی شروع انیمیشن کجا باشه، اندش یا انتهاش کجا باشه. یه جوری اینو قبلا با لور باوند و آپر باوند هم میشناختیم. ولی الان قراره چه کاری انجام بدیم؟ الان میخوایم با انیمیتد بیلدر آشنا بشیم. اگه شما یادتون باشه ما میخواستیم که ویجت خودمون رو ریبیلد بکنیم، میگفتیم انیمیشن اد لیسنر میکردیم به انتهای توینمون و میگفتیم ست سیت کن برای شما. اگر من چون از ادامه کد ها دارم میخونم و کارامو میرسم، شما قسمت قبلی رو حتما تماشا بکن که چی کار کردیم، چرا از تیکر میکسین استفاده کردیم، چطور توین پیاده‌سازی کردیم و الان چرا داریم از انیمیتد به اصطلاح بیلدر استفاده میکنیم. این توین خودمون رو اد لیسنر میکردیم و بعد از اون داخل این اد لیسنرش من از ست سیت استفاده میکردم که یک بار متد بیلد من ریبیلد بشه و حالا اون انیمیشن من بتونه اجرا بشه و نمایش داده بشه. اما اینجا من میخوام بیام الان از انیمیتد بیلدر استفاده بکنم. کاری که من اینجا انجام میدم اینه که طبق قبل فقط من دیگه لیسینری نیاز ندارم و اینجا کلا میام این کالر انیمیشن رو من پاک میکنم و اینجا هم همینطور این رو هم من پاک میکنم. مثلا الان من این سایز باکس رو، این کالر رو دیگه نیاز ندارم. اینجا هم اینو پاکش میکنم، این کامنتش میکنم، نیاز ندارم. این انیمیشن کنترلر دورم نیاز ندارم، کامنت میکنم. خب من یه دونه انیمیشن کنترلر دارم، یه دونه انیمیشن دارم که یک توین بگینش 50 اندش 200، انیمیتش هم که داریم همین انیمیشن کنترلر برامون کاراشو انجام بده، حالا هندلش بکنه. میام اینجا در داخل این کنترلر خودم می‌نویسم در داخل یک ویجتی به نام انیمیتد کنترلر، بهش میگم انیمیتد کنترلر، ببخشید انیمیتد کنترلر چی؟ انیمیتد بیلدر. این انیمیتد بیلدر از من یه دونه بیلدر میخواد و در داخل این بیلدر یه دونه کانتکست به من میده و یه دونه چایلد و خود این انیمیتد بیلدر هم از من یه دونه انیمیشن میخواد. خب اون انیمیشنی که من بالا ساختم به نام سایز انیمیشن رو میام اینجا بهش میدم، میگم این سایز انیمیشن و اینجا میام ریترن میکنم هر آنچه که شما اینجا دارید. این کانتینر خودم رو میام میگیرم اینجا و پیستش میکنم اینجا و این چایلد رو هم از اینجا برمیدارم. حالا من چه کاری انجام میدم؟ میگم که سایز انیمیشن دات ولیو و کالرش هم حالا مثلا یه کالر به خصوصی باشه، کالرز دات رد. یه بار دیگه از برنامه رو میگیرم ببینیم که برنامه ما به چه شکلی داریم. البته من اینجا میام میندازم در داخل یه ویجتی به نام جسچر دیتکتور و این جسچر دیتکتور من قراره که انیمیشن من رو استارت بکنه. خب من میام اینجا بهش میگم که انیمیشن کنترلر دات فوروارد و حالا یه بار دیگه هات ریلود میگیرم، میام اینجا یه کلیک میکنم روش، میبینید که انیمیشن من در حال اجرا شدنه و داره اوکی میشه. آیا من از ست سیت استفاده کردم؟ نه. آیا من مثلا اد لیسینری فعال کردم، لیسینری نوشتم؟ نه ننوشتم. چرا این همه این کارها رو داره انیمیتد بیلدر برای ما خودش به خودی خود انجام میده. یعنی من انیمیشن رو میدم بهش و این خودش اون حالت لیسینر فعال کردنه، اون ست سیت یا ریبیلد کردن رو برای من انجام میده. و خوبی که انیمیتد بیلدر داره چیه؟ خوبی که انیمیتد بیلدر داره اینه که فقط انیمیتد بیلدر من ریبیلد میشه، نه فانکشن بیلد من. وقتی شما ست سیت میکنی در کنار اون کانتینر خودت ممکنه که چندین و چند به اصطلاح ویجت های دیگه هم داشته باشی. وقتی شما از انیمیتد بیلدر استفاده میکنی روی اون ویجت به خصوصت میاد و به اصطلاح فقط اون انیمیتد بیلدرش برای شما ریبیلد میشه، نه کل به اصطلاح متد بیلد شما، که اینجوری برای پرفورمنس اپلیکیشن شما هم بهتر خواهد بود. و اما در کنار همه اینها ما یه چیز داریم به نام چایلد. این چایلد کارش چیه؟ چرا من اینجا اصلا باید یک چایلدی داشته باشم؟
اینجا باز هم مربوط به پرفورمنس شماست. زمانی که شما به اصطلاح بهش میگن یک اکسپنسیو ویجت داشته باشی، یه فارسیش مثلا میخوام بگم ویجت گرون یا ویجت سنگینی داشته باشی، بهتر بگم یه اکسپنسیو ویجت داشته باشی. به عنوان مثلا من میخوام یه چنین ویجت سنگینی دارم، یه ویجت عجیب غریبی دارم، روش میخوام انیمیشن اجرا کنم که اون ویجت عجیب غریب من در داخل مثلا چایلینگ کانتینر تازه قرار انجام بشه. من یه ویجت مثلا یه لیست ویو دارم، نمیدونم یک ویجت دارم با شادو، باکس شادوهای مختلف و شیدرهای زیاد و میخوام رو اون انیمیشن پیاده سازی بکنم. کاری که اینجا برای شما انجام میده اینه که شما در بیرون از این بیلدر خودتون یه ویجت چایلد از شما میگیره. شما میتونی ویجت چایلد رو بهش بدی، هر چی که میخوای بهش بدی، یعنی میتونی ویجت خودت رو کامل پیاده سازی بکنی. بعد از اون بیای و اینجا در داخل انیمیتد بیلدر این چایلد رو به شما میده، این چایلدی که اینجا دارید رو در اینجا به شما میده و شما خیلی راحت میتونی از همون چایلد برای انیمیشن پیاده سازی بکنی. اینجا مثلا بگی چایلد، یعنی روی اون انیمیشنت، روی اون اکسپنسیو ویجتت شما بیا یه انیمیشن پیاده سازی بکنی، در صورتی که خود اون چایلد شما، خود اون ویجت اکسپنسیو شما تغییر توش اعمال نمیشه یا ریبیلدی انجام نمیشود. یعنی شما یک ویجت سنگینی داری که داری روش انیمیشن اجرا میکنی، در صورتی که اون ویجت سنگین شما هیچ ریبیلدی روش انجام نمیشه و هیچ اتفاق خاصی درش نمیفته، همون چایلد رو درسته برمی‌داره برای شما میاد بیزاره زیر انیمیشنتون و این انیمیتد بیلدر این کارو برای شما انجام میده که خیلی مناسب هستش و راحت. در کنار این انیمیتد بیلدر ما میخوایم با ویجت های آماده‌ای هم داریم در داخل فلاتر، مثل انیمیتد کانتینر، انیمیتد پدینگ، نمیدونم انیمیتد پوزیشند و اینجور چیزها رو هم ما داریم. مثلا چه کاری میتونیم انجام بدیم؟ من مثلا میخوام بیام اینجا اینو کامنتش میکنم کلا. پس انیمیتد بیلدر رو متوجه شد، دیگه لیسنر نزدیم، دیگه ست سید نکردیم، این کار رو خودش برای ما انجام داد. من ریترن میکنم. اگه یادتون باشه من قبلا میمودم از کانتینر استفاده میکردم، الان میخوام بیام و از انیمیتد کانتینر استفاده بکنم. اگه نگاه بکنید انیمیتد لیست داریم، انیمیتد کراس فید داریم، انیمیتد الاین داریم، انیمیتد الاین هم داریم، کانتینر داریم، انیمیتد کانتینر هم داریم، دیفالت تکست استایل داریم، انیمیتد دیفالت تکست استایل هم داریم، فرکشنال سایز باکس انیمیتدش داریم، گرید انیمیتدش داریم، آیکون انیمیتدش داریم. تقریبا میتونیم بگیم برای همه اون ویجت هایی که شما در داخل فلاتر استفاده میکنید انیمیتدش رو هم داریم که به شما کمک میکنه که اون ویجت به خصوص خودتون رو راحت تر انیمیشن براش پیاده سازی بکنید یا انیمیتش بکنید. حالا چطور من میتونم این کار رو انجام بدم؟ من میام اینجا به جای اینکه از یک کانتینر استفاده کنم از یه دونه انیمیتد کانتینر استفاده میکنم. دقیقاً همون کانتینری که فقط قابلیت انیمیشن شدن داره. دیوریشنش چند میدم؟ دیوریشنش رو مثلا میگم که دیوریشن میگم که میلی سکند مثلا 2002 ثانیه. در داخلش نگاه کنید الاینمنت، پدینگ، دکوریشن، چایلد، ویز، هایت، هر آنچه که شما یک کانتینر بخواد رو در داخل انیمیتد کانتینر هم میتونید بهش بدید. مثلا من میام اینجا بهش میگم که به اصطلاح هایتش رو برای من بذاره اینجا. قبل از هر چیز من بیام و یه هایت و ویز تعریف بکنم. اینجا باز شما نیاز داری که ریبیلد بکنی. این انیمیتد بیلد با هر ریبیلد خودش برای شما اون انیمیشن رو اجرا میکنه. مثلا من میام اینجا میگم که دابل باید بذارم اینجا، بگم دابل هایت مساوی با به عنوان مثال 100 و یه دونه ویز هم براش بذارم. میام اینجا میگم هایتش باشه هایت، ویسش هم باشه ویس و کالرش رو هم میذارم کالر. توجه داشته باشید کالر رو میذارم کالرز داد مثلا آمبر. و در آخر من میام کاری که انجام میدم اینجا اینه که میام این انیمیتد کانتینر خودم رو در داخل یه دونه جسچر دیتکتور میندازم. میگم که جسچر دیتکتور و اینجا در داخل آن تپ میام بهش میگم که آقا من هر موقع آن تپ کردم شما فقط ست سیت کن و هایت من رو به اضافه همون هایت بکن و دوباره بهش سوال مثلا 50 تا بهش اضافه بکن یا 50 تا اضافه کن و ویس رو هم به همین شکل. حالا یه بار من یه بار دیگه استارت میکنم و ببینید که الان اپلیکیشن میشه شکل در میاد. نکنید من یه بار که روش کلیک میکنم با انیمیشن در طی 2 ثانیه 50 تا به ویس هایتش اضافه میشه.
یه بار دیگه کلیک میکنم میبینید باز 50 تا به ویسا هایتش در توی 2 ثانیه اضافه میشه و با انیمیشن هم اضافه میشه. چه اتفاقی اینجا داره میفته؟ من کلیک میکنم ست استیت میشه، یه بار متد بیلد فانکشن بیلد من یه بار دیگه ریپیت میشه، 50 تا به هایت و 50 تا به ویس اضافه میشه و این ویسا هایت اضافه شده ای که به این انیمیتد کانتینر دادم اگه کانتینر بود درجا تغییر میکنه. یعنی اگه کانتینر بود درجا ویسا هایتش از 100 میومد 150، ولی الان چون انیمیتد کانتینر هست دیگه درجا نمیاد، در اون دیوریشنی که بهش دادیم میاد و در اون دیوریشن میاد میگه آقا من چه کاری برای تو انجام بدم. و اینجا شما به اصطلاح میتونید، الان من یه بار دیگه کلیک بکنم میبینید که انیمیشن من اجرا میشه. در کنار این انیمیتد کانتینر شما انیمیتد هایی که گفتم رو هم داری. اگر ویجتی هم وجود داشت که وجود نداشت که شما بخواید انیمیتدش رو پیاده سازی بکنید، در جلسه بعدی حتما همراه ما باش و شما یه آموزش میدم که چطور میتونی یک ویجت خودت رو انیمیتد بکنی. یعنی شما مثلا انیمیتد کانتینر میخوای که انیمیتد باشه، خب انیمیتد کانتینر هست. پدینگ میخوای که انیمیتد باشه، انیمیتد پدینگ هست. الاین میخوای که انیمیتد باشه، انیمیتد الاین هست. خب بابت ویجت های مختلف ما انیمیتدش رو داریم. اما یه ویجتی آقا هست که من انیمیتدش رو ندارم، چطور میتونم اون ویجت خودم رو انیمیتد بکنم یا به این صورتی که الان هستش راحت پیاده‌سازیش رو انجام بدم؟ توی ویدیوی بعدی ما یاد میگیریم که چطور یه ویجت خودمون رو بتونیم انیمیتدش بکنیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. از وقتی که در اختیار بنده گذاشتید بسیار بسیار شما ممنونم و شما رو به خدا میسپارم. تا ویدیوی بعدی، خدا یار نگهدارتون.